وسایل ضروری را جمع کرده بودیم برای خروج از تهران. دقیق نمیدانستم برای چند روز یا چند ماه. همسر و دخترم در ماشین منتظر بودند. مدام به گوشیم زنگ می‌زدند که چرا نمیای؟ در خانه را بستم و کلید را در قفل انداختم، اما انگشتانم توان چرخاندن کلید را نداشت. دوباره وارد شدم و در میانه خانه جایی ایستادم. نمیدانم این آخرین بار است که این خانه را میبینم یا نه. شاید وقتی بازگردم، اصلا اگه بازگشتی در کار باشد، به جای خانه توده خاکستری ببینم و خاطراتی که دود شده و در باد رفتند. اما حالا در این لحظه معلق همه چیز هنوز سر جای خودش است و من اینجا ایستادم میان اتاق پذیرایی. پنجره‌ای باز مانده، بادی می‌وزد. پرده‌ای سفید با لبه‌های کهنه‌اش آرام بالا می‌آید و فرو می‌نشیند. گویی خداحافظی‌اش را تمرین می‌کند. هنوز استکان چای من و همسرم روی میز است. خانه را با چشم، با لمس، با نفس می‌بلعم. دستم را می‌کشم روی دیوار کنار درگاه آشپزخانه، جایی که با مداد قد دخترم را علامت می‌زدم. آخرینش را همین چند ماه قبل زدم، در روز تولد 10 سالگیش. رادیاتور یکی از اتاقها آب می‌دهد. زیرش کاسه گذاشتم. فکر کردم که اگر غیبتمان طولانی شود، ممکن است آب سرریز کند و سقف همسایه طبقه پایین آسیب ببیند. نگهبان ساختمان، آقا عیسی، به تأسیسات خانه مسلط است. سراغش رفتم و به او گفتم شیرهای شوفاژ را بستم اما آب هنوز چکه می‌کند. پرسید: آچار فرانسه داری؟ در میان صدای انفجار و شلیک‌هایی که احتمالاً مربوط به پدافند بود کار را شروع کردیم. چقدر این رادیاتورهای قدیمی آب می‌گیرند. ظرف پشت ظرف پر می‌شد و من برای خالی کردن آنها به حمام می‌رفتم و عیسی انگشتش را مانند پتروس روی سوراخ رادیاتور می‌گذاشت که آب سیاه و زنگ زده کف اتاق را کثیف نکند. 30-40 باری رفتم و آمدم تا تمام آب خالی شد. رادیاتور را در جایش گذاشتیم و زمین را طی کشیدیم. از عیسی تشکر کردم و در خانه را بستم. دیگر اختیار با ما نیست. تنها میماند دعا و امیدی که این خانه سر جایش بماند تا روزی که ما برگردیم کلید را در قفل بچرخانیم و خانه بیدار شود. در ماشین را باز کردم تا کیف دستیم را در آن بگذارم. همسرم با اعتراض گفت: چرا انقدر وقت کشی میکنی؟ اوضاع داره خطرناک میشه. با عذرخواهی از او چند دقیقه دیگر مهلت خواستم و دوباره به داخل ساختمان و جلوی اتاق نگهبان رفتم. عیسی را صدا زدم تا مبلغی را بابت زحمتی که به او داده بودم بپردازم. بعد از اصرارهای من بالاخره قبول کرد. با کمی مکث و تردید گفتم: تو چی کار میکنی؟ کجا میری؟ جواب عیسی حسابی تکانم داد. گفت: من کجا رو دارم برم؟ در جاده به عیسی فکر کردم و به همه افغانستانی هایی که با جنگ و آوارگی بزرگ شدن، به رنجی که کشیدن و به بیپناهیشان.